وارد شهر زیبای بوشهر داریم میشیم. خسته نباشید. سلام. امروز روز 6 سفرمونه. صبح از کوشک اردشیر و زندان سلیمان بازدید کردیم که تو ویدیوهای قبلی دیدید. اگرم ندیدید لینکش رو تو قسمت توضیحات میذارم، دوست داشتید اون رو هم ببینید. الان ساعت حدود 12 ظهر، داریم میریم به سمت شهر دوست داشتنی بوشهر. از روستای پشت سپر که دیشب رو اونجا بودیم تا بوشهر 175 کیلومتره. احتمالاً 2-3 ساعتی تو راه باشیم. با ما همراه باشید. اینجا شهر دالکیه. ما کمی زودتر از دوستامون رسیدیم، واسه همین اینجا توقف کردیم تا اونام برسن یه مقدارم از این خرماها بخریم. خب وارد شهر زیبای بوشهر داریم میشیم. ساعت 53:40 است. درجه حرارت چقدره؟ 30 درجه. 30 درجه. خب بالاخره رسیدیم به محل کمپ امشبمون تو شهر بوشهر. سلام. انتظار بسیار. اینجا ماشین میبینه. خسته نباشید. سلام. میگم تا فرصت داری بریم یک گشت تو شهر بزنیم و برگردیم. اینجا شمال شهر بوشهره که میشه گفت بخش قدیمی شهر. شهر بوشهر در واقع یه شبه جزیره است، واسه همین هم هست که ساحل زیاد داره.
من خودم این ساحل رو خیلی دوست دارم. انتهای این مسیر تعدادی رستوران و کافه هست. دفعه قبل که اومده بودم بوشهر تقریبا 2 سال پیش 2 تا ویدیوی خیلی باحال اینجا گرفتم. لینکش رو میذارم، حتما برید ببینید. غروب دریا واقعا زیباست. نظر شما چیه؟ خب برگشتیم به محل کمپ. ما خیلی وقتا که تو کمپ هستیم کاری نداریم میریم تو کمپ چرخ میزنیم. برای خود من خیلی جالبه که ماشینا رو ببینم، با افراد بیشتری آشنا بشم و از تجربیات سفرشون استفاده کنم. فکر میکنم برای شما هم جالب باشه که بدونید چه ماشینی برای اینجور سفر خوبه. واقعیتش اینه که اگه اهل سفر باشی هیچ فرقی نمیکنه، ولی به طور کلی میتونیم 4 تا دسته داشته باشیم توی خودروهای سفری. خب یکیش کاروان مسافرتیه، یکی دیگه موتورهوم یا کمپرونه، یکی تراک کمپره و ساده ترین حالتش هم ماشین سواری با چادر. مثلا یه ون تویوتا هایسه که از دسته موتورهومه. این یه کاریزانه، اینم موتورهوم محسوب میشه، تولید ایرانه، به صورت کارخونه‌ای برای کمپر تأسیس شده. یه رونیز با یه کاروان، بعدش هم دوباره یه هایماه با کاروان. این یکی پژو پارسه که چادر سقفی داره. منم ماشینم شبیه همینه، سوزوکیه که چادر سقفی روش زدم، البته داخلش هم میشه خوابید. دوباره تویوتا هایس L90. اینم ایوکوه که کمپرون یا همون موتورهومه، بین کمپریا خیلی محبوبه ایوکو. ون این رودز هیوندای 350 که یکی از گزینه‌های گرونه، هایس، کاریزان. اینم یه تراک کمپره که روی وانت آریسان نصب شده. دوباره کاریزان. اینا هم دو قلو هستن، هایما با چادر سقفی. این یکی هم ون تویوتا هایسه، حدوداً 40 سال سن داره. جالبه که گلدونش هم آورده. دوباره یه تراک کمپر، ون غزال، دوباره هایما و چادر، هیوندا H350، ایوکو و تراک کمپر. خب امیدوارم این ویدیو لذت برده باشین.
اگه علاقه‌مند در مورد ماشین‌های کمپر و تجهیزاتشون اطلاعات بیشتری داشته باشین تو کامنت ها برام بنویسین. حتما تو آینده سعی میکنم ویدیو تهیه بکنم و لطفا لایک و سابسکرایب هم فراموش نشه. متشکرم.